مسئولیت پذیری معنای حقیقی ازدواج. من مسئولیت این خانم رو پذیرفتم دیگه، خیر و شرش با من، مریضیاش با من مسئولیت این آقا رو و زندگی با این آقا رو پذیرفتم دیگه، خیر و شرش با من دیگه، ما با هم درست میکنیم همدیگه رو، زندگی رو. اون مسئولیت پذیری خیلی باشکوه. و چقدر بد اخلاق آدم بزرگایی که از ازدواجشون بد حرف میزنن. بابا ما خودمون رو بدبخت کردیم، ما خودمون رو بیچاره کردیم، مجردی دوران راحتی. اینا همه حرفای دروغیه و خدا غضبناک میشه. ته دل یکی از جوونا با این شوخی‌های مسخره بعضیا خالی بشه، خدا میدونه با این فرد خدا چه خواهد کرد. اینایی که فکر میکنن مسئولیت نپذیرن، حظی از زندگی انسانی خودشون بردن. اصلا انسانیت نمیفهمن یعنی چی. یا امام باقر علیه السلام درست نمیگه یا اینا. وقتی امام باقر علیه السلام میفرماد ثواب پذیرفتن مسئولیت خانواده بیشتر از 1000 بنده آزاد کردن، بیشتر از 1000 طواف خانه کعبه است، یعنی اینقدر لذت داره. پس مسئولیت پذیری لذت داره. دروغ میگه هر کسی میگه مسئولیت پذیر بشن سخت میشه. الان تهاجم فرهنگی غرب داره انسانها رو از انسانیت خارج میکنه. از انسانیت خارج میشه دیگه میل به ازدواج نداره، میل به پذیرش مسئولیت نداره، میل به تعداد فرزندان زیاد نداره. چیکار کردن با تو عزیز دل من؟ چجوری این حس مادری و پدری باشکوه برای فرزندان متعدد رو در تو از بین بردن؟ دیگه بحث اسلام نیست، بحث انسانه. انسان فطرتش داره انگار متلاشی میشه. من واقعا تأخیر در ازدواج رو علامت شکست مسجد و مدرسه میدونم. این علامت شکست مسجد و مدرسه است که ازدواج در کشور به تأخیر میفته.